ما به ایده‌هایی فکر می‌کنیم تا بتوانیم این نوع درام‌ها را نیز بسازیم. اگر من 7 یا 8 درام در سال بسازم یا 10 یا 15 درام در سال، بنابراین در آن ما سعی می‌کنیم برای ساختن 2 یا 3 درام مانند آن که چیزی را نشان می‌دهد از ما از مردم می‌خواهیم. آنها را تماشا کن. بازخوردی که توسط بینندگان به شما می‌رسد. آیا شما فکر می‌کنید که مخاطبان ما تا جایی تکامل یافته است که شما خواهید توانست؟ شما می‌توانید آنچه را که دوست دارید به مخاطب نشان دهید، یا هنوز موظف هستید که چه چیزی را به آنها نشان دهید؟ آنها می‌خواهند ببینند و چیزهای دیگر. این را می‌گویم چون این تصور در مخاطب وجود دارد که مردم فکر می‌کنند درام‌های آنجا توسط زنان خانه‌دار تماشا می‌شود یا فقط زنان خانه به تماشای آنها می‌نشینند. من برای حقیقت به شما می‌گویم که بچه‌های 14 و 15 ساله به من این را گفتند که آنها درام ما را تماشا می‌کنند. بنابراین مثل این که ما نیز مخاطب بین‌المللی زیادی داریم. فکر نمی‌کنم کسی بهتر از شما بداند که مردم درام ما را تماشا می‌کنند و دلیل تماشای آن